دوستان عزیز سلام. در این ویدیو ساخت اکانت آلترا را در سایت گوگل فلو توسط موبایل یاد میگیریم تا بتوانیم به طور کاملا رایگان و نامحدود با استفاده از هوش مصنوعی VO3 ویدیو تولید کنیم. خب بریم سراغ آموزش. خب دوستان عزیز، شما کیوی بروزر که کویتا بروزر را در داخل موبایلتان نصب کنین. در اینجا در فروشگاه برین نوشته کنین که خب کویتا اکستنشن یا که کویتا بروزر را چیکار کنین؟ سرچ کنین. این برنامه را چیکار میکنه؟ بالا میاره و را در داخل موبایلتان چیکار کنین؟ نصب کنین که ما قبلا چیکار کردیم؟ نصب کردیم. خب حال برنامه را ما باز میکنم و از اینجا میم پایین بالای ادامه دهید میزنم و همچنان بازم میم پایین ادامه و در اینجا بالای شاید بعدا در اینجا کلیک میکنم. خب در اینجا چیکار میکنیم؟ سرچ میکنیم. خب دوستا بنی فلو را چیکار میکنیم؟ سرچ میکنیم. بنی فلو رو که سرچ کردیم اولین سایتی که بالا میاره بالا از کلیک میکنیم. این سفر برای ما چیکار میکنه؟ باز میکنه. این پایین بالای get started free کلیک میکنیم و در اینجا مشخصات خود درج میکنیم. خب دوستان عزیز، در اینجا یک یوزرنیم برای خود نوشته کنین و در اینجا ایمیل آدرستان بنویسین و در اینجا برای اکانت خود یک پاسورد انتخاب کنین. البته این پاسورد مربوط ایمیل شما نمیشه بلکه مربوط از همین اکانتی میشه که میخواین بسازین. پس در اینجا یک پاسورد برای خود انتخاب کنین و در اینجا بالای کریت اکانت کلیک کنین. این سفر برای ما چیکار کرد؟ باز کرد. البته دوستا برای تایید ایمیل آدرس از ما کد نخواست و ایمیل ما را چیکار کرد؟ تایید کرد. اگر از شما تایید ایمیل آدرس خواست، یعنی یک صفحه میاد که در اونجا از پیش شما درخواست میکنه که کدی که در ایمیل شما ارسال شده در اینجا چیکار کنین؟ درج کنین. پس شما میرین در داخل ایمیلتان اونمو کدی که در ایمیل شما فرستاده شده او کد رو در اینجا چیکار میکنین؟ وارد میکنین و بالای ادامه دادن میزنین یا بالای وریفای میزنین. ایمیل شما چیکار میشه؟ وریفای میشه. البته او وریفای را از پیش ما نخواست و اتومات وارد از این صفحه شدیم. خب وارد از این صفحه که شدین در اینجا بالای از این گزینه کلیک میکنیم. از اینجا همین پایین بالای اکستنشن کلیک میکنیم و در اینجا همین پایین بالای دانلود اکستنشن کلیک میکنیم و در اینجا بالای از این گزینه میزنیم تا اینکه انمی اکستنشن چیکار شود؟ دانلود شود و اکسترکت شود. خب فایل چیکار شد؟ دانلود شد. خب بعد از اینجا پایین بالای از این سه نقطه میزنیم و از اینجا بالای تنظیمات کلیک میکنیم. امکان داره که صفحه شما به انگلیسی باشه، روی سیتینگ کلیک کنین و از اینجا همین پایین بالای افزونه یا اکستنشن در اینجا بالای از کلیک کنین و در اینجا این صفحه بر شما باز میکنه. اگر صفحه شما به انگلیسی بود آخرین گزینه را از پایین انتخاب کنین، بعد وارد از این صفحه میشین. از اینجا بالای از این گزینه کلیک کنین و ما را وارد چی میکنه؟ وارد موبایل میکنه و در اینجا نمو اکستنشن چیکار میکنین؟ سرچ میکنین. خب شما در اینجا اگر بنی فلو رو سرچ کنین نمی رو پیدا میکنه، اگر اکستنشن رو سرچ کنین نمی فولدر بر شما چیکار میکنه؟ پیدا میکنه. بالا از کلیک میکنیم و افزونه در اینجا چیکار میشه؟ اضافه میشه. اگه این گزینه غیر فعال بود دیره چیکار میکنین؟ فعال میکنین. حال افزونه بنی فلو در اینجا چیکار شد؟ اضافه شد. خب من این صفحه رو میبندم. خب حال دوباره اگر بالای از این سه نقطه کلیک کنیم در اینجا ببینین که علامه اکستنشن در اینجا چیکار شده؟ اضافه شده. خب حال روی زمین که ما چیکار کنیم؟ کلیک کنیم. ببینین بنی فلو در اینجا چیکار شده؟ افزوده شده. حال بالای بنی فلو چیکار میکنیم؟ کلیک میکنیم و این صفحه را برای ما چیکار میکنه؟ باز میکنه. اونمو اکانت را که در اول ویدیو ما ساختیم در اینجا چیکار میکنیم؟ باز میکنیم. ایمیل خود را مینویسیم و همچنین پسوردش مینویسیم و در اینجا بالای ساین این کلیک میکنیم. خب ببینید دوستا اکانت ما چیکار شد؟ ساخته شد و اکانت خود را چیکار کردیم؟ لوگین کردیم، یعنی باز کردیم. خب حالا بالای از سه خط میزنیم و در اینجا بالای فلو اکسس کلیک میکنیم. خب دوستا در اینجا هر ویدیویی که میخواین تولید کنین پرامپتش در اینجا نوشته کنین. ما یک پرامپت در اینجا نوشته کردیم. خب حالا مین پایین در اینجا اگر ببینین این را روی 8 ثانیه قرار میدیم که 8 ثانیه شوه و دیگه تنظیماتش دستکاری نمیکنیم و همچنین از اینجا انتخاب میکنیم که ویدیوی ما افقی باشه یا عمودی باشه. البته ما افقی رو انتخاب میکنیم یعنی برای یوتیوب و مین پایین بالای اوپن
آن گوگل فلو چیکار میکنیم؟ کلیک میکنیم. قبل از اینکه روی از کلیک کنین شما باید وی پی ان تان چیکار کنین؟ فعال کنین. البته من از وی پی ان ویندوز کراب استفاده میکنم و همچنین بعضی وقت از تایفون. شما از هر وی پی ان که استفاده میکنین مهمی است که باید چیکار کنین؟ آی پی تان روی آمریکا قرار بدین. خب به وی پی ان ما چی شد؟ وصل شد و حالی از اینجا بالای اوپن آن گوگل فلو کلیک میکنیم. خب ببینید دوستان ما وارد سایت فلو شدیم. در اینجا که متوجه باشین نوشته است چی؟ آلترا. یک اکانت آلترا برای ما چیکار شد؟ ساخته شد. از اینجا بالای نیو پروژکت میزنیم. این سفر برای ما باز میکنه. از اینجا خب شما شاید با سایت فلو سر و کار داشتین و حتما میفهمین که باید چیکار کنین. البته یک چیز را باید شما انتخاب کنین و این که باید از اینجا این گزینه را انتخاب کنین VOS1 لایت لاور. خب ما این از اینجا انتخاب میکنم و در اینجا میم که در اینجا پرامپت خود چیکار میکنیم؟ نوشته میکنیم. ما یک پرامپت را قبلا توسط چت جی پی تی آماده کردیم و در اینجا چیکار میکنیم؟ پیست میکنیم. و اگر شما خواستین که تصویر به ویدیو تبدیل کنین در اینجا تصویر استارت فریم را اضافه میکنین و در اینجا اند فریم را اضافه میکنین. اگر یکش را آپلود کردین اضافه کردین هم چی مشکلی نداره. خب ما یک تصویر در اینجا چیکار میکنیم؟ آپلود میکنم. در اینجا بالای استارت فریم میزنیم و از اینجا بالای آپلود میزنم. خب ما یک بار این سفر میبندم تا اینکه خوب دیده شود. در اینجا بالای استارت فریم میزنم و در اینجا بالای آپلود میزنم. ما وارد چی میشیم؟ وارد گالری میشیم. از اینجا ما البته گالری رو انتخاب میکنم. میم پایین گالری رو انتخاب میکنم. ما فرضاً یک انتخاب میکنم و تایید. خب این دوستا تصویر ما در اینجا چیکار شد؟ اضافه شد. حالا پرامپت خود در اینجا چیکار میکنم؟ مینویسم و در اینجا بالای از این فلش چیکار میکنیم؟ کلیک میکنم. خب به حال جنریت ما چیکار شد؟ شروع شد. یک چند ثانیه صبر میکنیم تا اینکه ویدیو چیکار شود؟ تولید شود. خب ببینید دوستا ویدیو ما چیکار شد؟ تولید شد. حالا ما این پلی میکنم. خب در اینجا به سختی پلی میکنه. حالا ما این چیکار میکنم؟ دانلود میکنم بعدش پلی میکنم. اگر شما ویدیو رو انتخاب کنین باز این گزینه پیدا میشه و این گزینه که پیدا شد رویش چیکار میکنین؟ کلیک میکنین و ویدیو چیکار میشه؟ دانلود میشه. و همچنان شما میتونین از اینجا از این بالای از این گزینه اگر بزنین در اینجا میتونین انتخاب کنین که کیفیت ویدیو 720 پیکسل باشه یعنی که 1080 باشه. من 1080 رو انتخاب میکنم. در اینجا ویدیو مرا آپ اسکیل میکنه و بعدش چیکار میکنه؟ دانلود میکنه. دوستا اگر شما خواستین که از سایت فلو به طور رایگان استفاده کنین بخشید فکر کنم خب دوستان عزیز اگر شما خواستین که از این سایت در کامپیوتر استفاده کنین به طور کاملا رایگان و نامحدود ما ویدیوش قبلا ساختین لینک شده بالا قرار میتونم و همچنان لینکش در قسمت دیسکریپشن از این ویدیو قرار میتونم. میتونین که برین اون ویدیو رو چیکار کنین تا تماشا کنین. خب دوستان اینجا ما آب اسکیل ما چیکار شد؟ تکمیل شد و در اینجا بالای دانلود میزنیم تا اینکه ویدیو چیکار شود؟ دانلود شود یا بارگیری شود. خب حالا ما این را چیکار میکنیم؟ باز میکنیم ببینیم که بخشید فکر کنم بازار امروز زیادی رمانتیک شده. یا شاید تو درست راه رفتن بلد نیستی.